سلام، من فیزیوتراپیست امیرحسین ربیعی راد هستم و در این ویدیو میخوایم در مورد اشتباهات و خطاهایی که در زندگی روزمره یا در هر فعالیتی ممکنه یک آدمی که دیسک کمر داره انجام بده و این دیسک کمرش رو در واقع شدت ببخشه، حتی اگه تحت درمان هم باشه اون رو مختل کنه، صحبت کنیم. این حرکات و کارها شاید خیلی ساده باشن، اما ما ندونسته این حرکات رو در طول روز چندین و چند بار انجام میدیم و این اشتباهات و خطاها به ضرر دیسک کمر اون هست و این دیسک رو در واقع بیشتر اذیت میکنه. پس حسابی قرار از دیدن این حرکات و خطاها تعجب کنید. قبل اینکه بریم حرکات و خطاها و حالت درستشون رو بهتون نشون بدم، با لایک کردن این ویدیو، سابسکرایب کردن این کانال میتونید از من و این کانال حمایت کنید. خب اشتباه اولی که اونایی که دیسک کمر دارن و در طول روز انجام میدن چیه؟ زمانی که میشینن به یک حالت مثلا لش مانند یا یک حالت فاصله بین کمر و در واقع پشتی صندلی زیاد هست میشینن. شما نباید فاصله بین اینا رو خیلی زیاد کنید. در این حالت برای طولانی مدت بشینید، فشاری که به سمت در واقع دیسک کمر میاد زیاده. چی کار باید بکنیم؟ بین در واقع گودی کمر و پشتی صندلی بستگی به گودی کمری که دارید میتونید یک هولر به این صورت رول کنید و بذارید اینجا بمونه و خودتون به صورت در واقع صاف بشینید به این صورت که خیلی به در واقع مهرا فشار نیاد و از زمانی که صاف نشستید این باعث کشش بیشتر بین این در واقع مهره ها و دیسکا شده و فضایی که برای دیسکا میذاره بیشتره و دیسک میتونه راحت‌تر استراحت کنه و راحت‌تر جایگیری کنه. اشتباه دومی که حتی آدم‌های سالم هم انجام میدن در واقع خوابیدن در حالت و پوزیشن بدی. زمانی که شما میخوابید طول زمان بسیار زیادیه، یعنی حدود مثلا 6 تا 10 ساعت هم اگه حساب کنیم به طور میانگین 8 ساعت، این 8 ساعت در یک سوم روز شما رو تشکیل میده و یک سوم روز رو اگه شما در حالت بدی باشید میتونه به طرز عجیبی به ضرر زدن به دیسک ها منجر بشه. در واقع حالت بدی که خیلی هم میخوابیم چجوریه؟ حالت جنینه، یعنی در واقع دراز کشیدیم دستمون به این حالت و اینجوری سعی میکنیم پا رو بیاریم بالا و به این صورت بخوابیم. به این صورت که میخوابید حتی اگه شما حسم بتون میکنید یه فشاری به مهره‌های کمری میاد و این خبر از اشتباه بودن این حرکت داره بهمون میده که ما غافل از این قضیه هستیم. برای این کار اگه در این پوزیشن میخوابید سعی کنید یک ذره در واقع پاهاتون رو به سمت پایینتر بیارید. وقتی پایینتر آوردید زانو یک ذره به سر جلوتر که خیلی فشار نیاد و بین پاها سعی کنید یک بالشتی که زیاد هم صفر نباشه بذارید که در واقع راستای بین زانو و لگن در یک راستا باشه تقریبا و به این صورت بخوابید. یا اینکه برای اونایی که در واقع به صورت به پشت میخوابن به این صورت میتونید دوباره زیر زانو این بالش رو قرار بدید و اینجوری بخوابید که این به در واقع دراز شدن دوباره مهره‌های کمر کمک میکنه و باعث هم بلندتر شدن قد و هم راحت شدن دیسک ها میشه. همچنین ما یه ویدیو در مورد بلند شدن قد در همه سنین ساختیم که اون ویدیو رو هم اینجا براتون قرار میدم، میتونید بعد پایان این ویدیو اون رو هم ببینید. برای سومی اشتباه خیلیامون فکر میکنیم زمانی که دیسک داریم خودمون رو به سمت جلو خم کنیم میتونه باعث ضرر زدن به مهره‌های کمر و دیسکتون بشه. چرا؟ چون ممکنه دیسک از هر سه جهت بیرون زده بزنه، یا جلو بزنه یا از بغلا بزنه یا از پشت بزنه. زمانی که از پشت زده باشه بیرون شما با این حرکت میتونید بهبود ببخشید، ولی اگه ندونید از کجا زده بیرون و اون مهره از جلو زده باشه بیرون و شما دوباره این حرکات رو انجام بدید میتونه به بیشتر ضرر زدن به اون دیسک در واقع منجر بشه و درد دیسکتون رو هم بیشتر کنه. پس تا نمیدونید که چجوری دیسکتون بیرون زده از انجام دادن این حرکات پرهیز کنید. این بود 3 تا اشتباهی که هر آدمی که دیسک داره ممکنه در طول روز انجام بده و اونا رو ندونسته انجام داده باشه. اگه این ویدیو رو دوست داشتید لایک یادتون نره. با سابسکرایب کردن این کانال میتونید از ویدیوهای بعدی و جدید ما استفاده کنید و اونها رو مشاهده کنید و اگر فکر میکنید این ویدیو برای دوستان و عزیزانتون مفیده حتما این ویدیو رو با اونها به اشتراک بذارید.
همچنین ما 2 تا ویدیو در مورد درمان دیسک کمر و همچنین کمردرد ساختیم که اونا رو میتونید مشاهده کنید، چون اکثر کسایی که دیسک کمر دارن و این ویدیو رو دیدن و نباید یک سری حرکات رو انجام بدن، برای درمان دیسک کمرشون هم میتونن از اون ویدیوها استفاده کنن و بهبودش رو قطعا خواهند دید. پس بهتون توصیه میکنم که حتما این ویدیوها رو ببینید. مرسی که همراهی میکنید. روزتون بخیر.